به موقع تشییع جنازم به پیرن مشکی مینازم، تو خونه قبرم یا حسین یه ذریع شیش گوش میسازم، یه ذریع شیش گوش میسازم. خاکم نکنید بذاری در بابم برسه، اونی که واسم همه کسه، اونی که واسم همه کسه. خاکم نکنید دلم فقط آقامو میخواد، امام رضا قول داده میاد، امام رضا قول داده میاد.